شما شنونده سلسله جدید تحت عنوان سفر به سوی خوشبختی هستید. امیدواریم تا پایان این سفر همراهمان باشید. این سفر سفری به سوی خوشبختی است. همه ما به یک سفر می رویم. این سفر مثل بقیه سفرها نیست. سفر خوشبختی است. سفری که در این سلسله منظور ما هست سفر زندگی است. سفر همه ما در زندگی. این درست است که دنیا سخت و آگنده از مشکلات، دردها و غمها است. زندگی آنگونه نیست که مردم فکر می کنند. سفر آن خیلی کوتاه است. خلقت انسان از 5 عمر می گذرد، نه از 1 عمر. عمر اول. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. و هنگامی که پروردگارت از پشت‌های بنی آدم فرزندانشان را برگرفت و آنان را بر خودشان گواه ساخت و فرمود آیا من پروردگارتان نیستم؟ گفتند آری، شاهد بودیم. اولین عمر در وقت آغاز آفرینش است، ولی انسان به یاد نمی آورد. این همان عمری است که فطرت تو در آن رشد کرده است. عمر دوم در عالم پشت هاست. از آدم تا روزی که متولد شدی انتقال از یک پشت به پشت دیگر. عمر سوم در زندگی دنیایی توست. عمر 4 در عالم برزخ، در قبر، از روز مردنت تا روز قیامت می باشد. و عمر 5 بهشت و یا دوزخ است. کدام یک از این عمرهای 5 گانه کوتاه‌تر و کدام یک طولانی تر است؟ کوتاه‌ترین عمر تو در دنیا است. سفر دنیا خیلی کوتاه است و طولانی ترین عمر بهشت است انشاءالله. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. و البته اگر می دانستند سرای آن جهان همان زندگانی راستی است. روایت شده است که رسول الله صلی الله علیه و سلم از ابوذر پرسید اگر بخواهی به مسافرت بروی مقدمات آن را فراهم می کنی؟ گفت بله. فرمود برای سفر قیامت چگونه آماده می شوی؟ آیا می خواهی تو را از آنچه در آن روز به تو نفع می رساند با خبر سازم؟ گفت آری، پدر و مادرم فدایت یا رسول الله. فرمود یک روز بسیار گرم برای روز حشر روزه بگیر. 2 رکعت در تاریکی شب برای تنهایی قبر نماز بخوان. 1 حج برای کارهای سخت انجام بده. به مسکین صدقه بده. کلمه حق را بر زبان آر یا از گفتن کلمه شر امتناع کن. آری عزیزان، دنیا خیلی ناچیز است. از دور و بالا به دنیا نگاه کن تا سفر با تمام رنج‌ها و سختی‌هایش برایت آسان شود. دنیا نزد الله متعال ارزش یک بال بشر را ندارد. سهم تو از این بال بشر چقدر است؟ الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. کسی که مرگ و زندگی را آفرید تا شما را بیازماید
که کدام یک از شما نیکوکارتر است و او پیروزمندی آمرزگار است. وقتی دنیا را با حقیقت و حجم واقعیش می‌بینی، در نظرت کوچک می‌شود و تمام سختی‌هایش برایت آسان می‌گردد. از انس رضی الله تعالی عنه روایت شده است که گفت: شتر رسول الله صلی الله علیه و سلم اتبانان داشت و هیچ شتری از آن جلو نمیزد. یک اعرابی سوار بر شتر آمد و از آن سبقت گرفت. این کار بر مسلمانان گران آمد. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود: شما را چه شده است؟ گفتند: از شتر شما سبقت گرفته است. فرمود: حقی بر الله است که چیزی از دنیا بالا نرود مگر اینکه آن را پایین برآورد. آری دوستان، این حقیقت اول است که از آغاز سلسله باید روی آن اتفاق کنیم. حقیقت دوم، همه ما دنبال خوشبختی هستیم. هدفی که انسان در طول تاریخ از زمانی که الله او را خلق کرده به دنبالش است. هزار آرزو می کند و هدفش این است که می خواهم خوشبخت باشم. تمام تصمیمات انسان در دنیا به خاطر جستجوی خوشبختی است. پول کاغذی بیش نیست که با آن دنبال خوشبختی هستی. عشق، کار و فرزندان، انسان در هر سو به دنبال سعادت می تازد. ولی با تأسف خوشبختی کامل و مداوم در دنیا نیست. کامل نیست چرا که همیشه مشکلات وجود دارد و مداوم نیست چون به یک وضعیت نمیماند. پس خوشبختی کامل و مداوم بدون مشکلات کجاست؟ فقط در بهشت است. بزرگترین و کاملترین کلمه خوشبختی در دلها و عقلهای ما بهشت است. خوشبختی شاید برای بعضی ها خیلی دور جلوه کند یا کلمه محال باشد، ولی برای مردان و زنان مؤمن یک قدم فاصله دارد وقتی از دنیا به آخرت منتقل شوند. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. و کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته کرده اند، سود است که آنان را به باغ‌های درآوریم که زیر درختان آن جویبارهای روان است که همیشه در آنجا جاویدانه اند. آنان در آنجا همسران پاکیزه دارند و آنان را به سایه آرام بخش درآوریم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظیم. الله متعال به مردان و زنان مؤمن باغ‌هایی را وعده داده است که از زیر درختان آن جویبارها روان است که در آنجا جاویدانه اند و نیز سراهای پاک در بهشت‌های جاویدان و خوشنودی الله بسا بزرگتر است. این است کامیابی بزرگ. یک وعده یقینی از پروردگار. از ابن مسعود رضی الله تعالی عنه روایت شده است که گفت: رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند: الجنة اقرب الى احدكم من شراک نعله. بهشت از بند کفشتان به شما نزدیکتر است، یک قدم. سفر ما به بهشت یقینی است و هرگز تردید در آن برای مؤمن
وجود ندارد. ایستگاهی که انسان را به مقصد میرساند. همه‌اش خوشبختی است. این حقیقت دوم است. سفر تو به سوی خوشبختی مثل کشتی است که از بندر حرکت می کند. می بینی دورتر و دورتر می شود تا جایی که خشکی را نمی بینی. دریا پایان ناپذیر، شب و روز، امواج و طوفان ها. دنیا این گونه است. سپس ناگهان ساحل از دور نمایان می شود و کشتی به ساحل نزدیک می گردد و مناظر بیشتر دیده می شود. خوشبخت‌ترین و شیرین‌ترین چیز در سفر دریایی لحظه نزدیک شدن به ساحل است که از دور آن را می بینی و نورهایش را مشاهده می کنی. دریانوردان می گویند این شیرین‌ترین لحظه است که با آن خستگی سفر آسان می شود. بله، بهشت این گونه است. اگر یک دوربین با تو باشد که قبل از دیگران ساحل را ببینی، بیشتر خوشبخت می شوی. احساس مسافر وقت ساحل از دور برایش نمایان می گردد با کسی که در میان امواج متلاطم است و غیر از تاریکی چیزی را نمی بیند متفاوت است. فرق میان این دو احساس را تصور کن. کسی که یک دوربین با او هست یا کسی که ساحل را می بیند و یا نزدیکی آن را حس می کند، حتما خوشبخت‌تر است. آره عزیزان، به همین خاطر اولین بخش این سلسله و غمگینان و خستگان در مسافرت کوتاه زندگی اختصاص دارد. ساحل در آنجاست و به تو نزدیک می شود، حتی اگر کشتیت از ساحل دور باشد. من یک دوربین به تو می دهم تا با آن بهشت را ببینی، تا این حقیقت را احساس کنی و از آغاز سفر بهشت را با چشمانت نظاره کنی. بیایید اکنون به بهشت برویم. بهشت را تصور کنیم و احادیث پیامبرمان صلی الله علیه و سلم را بشنویم و احساس کنیم که در آنجا هستی. چشمانت را ببند و تصور کن. ما الان کجا هستیم؟ ما از پل صراط عبور کردیم. از ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه روایت شده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود: صراط بر روی دو طرف جهنم زده می شود. مؤمنان از آن عبور می کنند. برخی مانند برق، برخی بسان حرکت باد و بعضی مثل پرنده و بعضی مانند سریعترین پیاده ها عبور می کنند تا آنجا که مرد پیش می آید که جز با خزیدن قادر به عبور از آن نیست. در کنار صراط قلاب‌های آویزان هستند که مأمور گرفتن اشخاصی هستند که با آنها امر شده و بر اثر چنگک‌های آنها بدن بعضی خراشیده می شود، اما می گذرند و نجات می یابند و بعضی نیز به دوزخ پرتاب می شوند و در آتش می افتند. تو روی پل صراط هستی. از دور دروازه بهشت را می بینی، ولی الحمدلله تو از پل صراط عبور کردی. هرچی نزدیکتر می شوی دروازه بهشت نزدیکتر می شود. آری عزیزان، این سفر ادامه دارد و قدم به قدم نزدیک می شویم و پیش می رویم. آری عزیزان، ما به پشت در بهشت رسیدیم، اما این در بسته است. ادامه این سلسله را در برنامه بعد تقدیمتان می کنیم. با ما باشید. پایان این بخش.